یکی از مهمترین مطالبی که خیلی از عزیزان و همراهان، شاید عزیزانی که حتی در علوم غریبه کاری نداشته باشند، اولی از شر متاسفانه ساحرین و کسانی که سحر میکنن، کسانی که برای دیگران طلسم میکنن، اینها مشکل داشته باشن تو زندگیش و درخواست این رو داشته باشن که چگونه از شر کسانی که سحر میکنن، کسانی که اصطلاحاً بند میزنن، گره میزنن، کسانی که دعا مینویسن به زبان عامیانه، جادو میکنن، در امان باشند. امروز برای شما یک اصطلاحاً برنامه تهیه دیدم که حتما این برنامه رو ببینید. در این برنامه خواهید دید که چگونه میتونید از شر دعانویسان، ساحرین، جادوگران در امان بمونید. پس با من حتما همراهی بکنید تا انتها و این برنامه بسیار بسیار کاربردی رو انشالله یاد بگیرید. با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید تنتون به نور از ناز طبیبان و در تندرستی باشه، به دور از مریضی باشید و همواره لبتون خندون باشه. همیشه به شما عزیزان توصیه کردم به پدر مادرتون محبت بکنید، به بزرگترهاتون محبت بکنید و یادتون نره که اونها گنجهای زندگی شما هستن. عزیزان، همون جور که در ابتدای برنامه بهتون گفتم، اگرچه شما در علوم غریبه وارد بشید، اگرچه وارد نشید، آدم عادی باشید، یکی از مهمترین مطالبی که در زندگی شما همواره نقش داشته، مطمئنم در جهان خاورمیانه مطمئنن چه هست؟ این مسئله جادو، سحر، چه میدونم دعانویسی و اینجور چیز هست و خیلی ها رو آلوده کرده. زندگی خیلی از ماها رو ضربه زده، باعث آلودگی شده، باعث این شده که زندگی ما حتی سرنوشتمون تغییر بکنه و خیلی خیلی مشکلات از این دست. متاسفانه آدم نمیشه اینها رو نفرین بکنه که چرا قلم بر میدارن به زندگی دیگران آسیب میزنن، نمیتونه از اینها بگذره انسان. تنها چیزی که هست باید اینها رو واگذار بکنی به خداوند متعال و این چرخه کائنات که اینها رو خود این چرخه کائنات و ذات مقدس پروردگار یگانه اونها رو برخورد باشون بکنه و آنچه که کارما هست، اونچه که اصطلاحاً بازخورد اعمالشون هست به سرشون بیاد. و اما این طرف قضیه، یعنی طرف شمایی که تحت اصطلاحاً تأثیر حالا سحر یا جادو یا این مسائل واقع میشید، چه کار بکنیم که این مطلب برامون کم تأثیر یا حتی بی تأثیر باشه؟ من در برنامه ها عزیزان چند تا چیز رو گذاشتم، حالا اینجا به صورت تیتروار میگم. اولین چیزی که من برای شما عزیزان قرار دادم در همین کانال یک پلیلیست به نام پاکسازی و حصار. در این پاکسازی و حصار دستورات خیلی خیلی متنوع و خوبی برای پاکسازی ها گذاشتم که شما میتونید از این دستورات استفاده بکنید. یک دستور بسیار بسیار بی‌نظیر که من براتون گذاشتم رفع چسبک ماورایی هست که این رفع چسبک ماورایی همراه با یک دستور دیگه است به نام انصراف از ماورا. این بارها به عزیزان توصیه کردم، خیلی از عزیزان این دو دستور رو انجام دادن. این دو دستور بی‌نظیر و واقعا بی‌نظیر، این دو دستور عزیزان هیچو پیدا نمی‌کنید. این دستور رو من گذاشتم برای همیشه عزیزان استفاده بکنم و ازش بهره مند بشن. این دو دستور رو یکی در کانال رادیو ماورا، یکی در کانال کجا هست، یکی هم در کانال اصطلاحاً این برنامه به اصطلاح می شود گفت که همین کانال هست و میتونه از اون استفاده بکنید و بسیار بسیار هم قدرتمنده. اینا رو حتما یادتون نره استفاده بکنید. دستوری که امروز دارم متفاوته. خب بدون فوت وقت بریم سراغ این دستور و بهتون بگم که باید چی کار بکنید. عزیزان، این دستور شما میتونید بین 3 تا 7 روز این دستور رو انجام بدید. 3 روز دست کمش هست، 7 روز دست بالا هست، یعنی میتونید کاملش رو 7 روز انجام بدید. دستور عادیش رو هم 3 روزه میتونید انجام بدید. فقط یادتون باشه، باز هم تکرار میکنم، سعی کنید در منزلی که عزیزان فرزند نونهال، یعنی تازه به دنیا اومده، زنی که حامله است،
چه میدونم 6 ماه هست 5 ماه هست، تا اون طرف حداقل 1 سال و نیمه است بچه این کارا رو انجام ندید. اینها معمولا زندگی، چون این کارا رو دارید انجام میدید، حصار میکنید بعضی ها خونهشون رو بدون هیچ گونه به اصطلاح میشود گفت که من دیدم دیگه، متاسفانه مردم میان توجه نمیکنن به دستوراتی که بنده میذارم، میان از سر راه که نرسیده بدون پاکسازی ها، بدون دستوراتی که من ابتدایی میگذارم که انجام بدید، میرن راست سراغ این برنامه و این رو انجام میدن. وال این که من بارها تکرار میکنم، باز هم میرن سر خود سری کارا رو انجام میدن و دردسر درست میکنن. از من دوستان بارها تکرار، حالا اگر خودتون انجام ندادید دیگه تمام چیزها بر عهده خود شما. پس یادتون نره این روز عزیزان دوستان، مهم نیست که این رو در یک اتاق انجام بدید یا در اون اتاقی که همه هستن، مشکلی نداره. فقط و فقط اگر در منزل افراد بزرگسال دارید، همه باید این ختم رو انجام بدن. یادتون نره اگر شما یکی در خونه آلودگی داشته باشه این رو انجام بدید، عمل بازخوردش چی میشه؟ اون چیزی نخواهد بود که شما به اون اصطلاحاً باور دارید و اون رو دارید انجام میدید. عمل از ابتدای ماه قمری، یعنی هفته اول و هفته دوم باید عمل رو انجام بدید. روزی 1 شنبه یا 5 شنبه میتونید این عمل رو انجام بدید. عزیزان عمل بخور عمل کندر هست به اضافه دانه اسپند، بخور دیگه ای نداره. اون رو هم زمانی که میخواید عمل رو انجام بدید یه مقداری در فضای خونه دود میکنید و سلام، دیگه کاری نداره. حالا عزیزان دل، من برای شما به اصطلاح این بخور رو کم کردم، چون این 4 نوع بخور داشت، من بخور رو براتون کم کردم و همین 2 نوع رو گذاشتم. شما زمانی که من در مورد بخور یه توضیح بدم بعد برم قسمت بعدی و اصلی، این که خیلی ها بارها دیدم زمانی که دارن بخور میکنن زیاد میان دود و دم تو خونه را میندازن، میبینید بچه کوچیک دارید ممکنه آسیب تنفسی ببینید. این کار رو نکنید. یه مقداری بخور دود کردید فضای خونه، یه مقداری دود تو خونه شد کافیست، دیگه نمیخواد زیاد دود بکنید. این رو گفتم بهتون توضیح بدم. خب قبل از اینکه بریم سراغ ادامه، برای اینکه به کانال هم کمک کرده باشید و ما هم یک انرژی داشتیم که داده باشید به ما یه انرژی و داشته باشیم در آینده، زحمت بکشید حتما 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید عزیزان و لایک رو حتما بزنید و عزیزانی که عضو نشدن در کانال حتما عضو بشن، سابسکرایب بکنن و این زنگوله کانال رو حتما دوستان عضو شدید یا سابسکرایب کردید بزنید و بذارید روی همه. عزیزانی که در خارج هستن میتونن به کانال کمک بکنن از طریق گزینه سوپر تانکس، میتونن ما رو مورد حمایت قرار بدن. این کانال هیچ اسپانسر مالی نداره و شما عزیزان هستید که کانال خودتون رو حمایت میکنید. بسیار خوب عزیزان، این مطلب پشت نماز هم داره، یعنی پشت نماز هم شما ذکر دارید و بعد از نمازتون میگم بعد از نماز یعنی نمازهاتون تموم شد ذکر دارید، نه بعد نماز. پشت نماز که میگن دوباره کل صلات یا پشت هر نمازتون تموم شد، این پشت نمازیه. بعد نماز یعنی شما مثلا نماز عشاتون رو خوندید بعد، اما میتونید این رو یک زمانی هم که من بهتون میگم انجام بدید، زمانی که تازه وقت غروبه، یعنی وقت غروب ما بین هوای گرگ و میشه، اون زمان هم میتونید این رو انجام بدید. یا میتونید نیمه شب انجام بدید، مثلا ساعت 9-10 شب، یا میتونید نه همون زمان مثلا ساعت 5:30-6 تو ایام عید و تابستون یه مقداری دیرتر غروب میشه، تو همون ساعت 5:30 هنوز غروب کامل شب نشده، اون زمان هم میتونید انجام بدید. من اول پشت نمازتون رو میگم که چه کار باید بکنید، بعد میریم سراغ اون. در پشت هر نمازتون عزیزان 101 مرتبه باید چی بگید؟ باید این رو بگید: اعوذ بالله من شر ما خلق، اعوذ بالله من شر ما خلق، اعوذ بالله من شر ما خلق. حالا میتونید بگید نعوذ بالله، ولی خب چون جمعه همون اعوذ بگید، خودتون بگید کافیست.
اعوذ بالله من شر ما خلق. 101 دونه تسبیح میندازید. اعوذ بالله من شر ما خلق، اعوذ بالله من شر ما خلق. و این ذکری که میگم رو 72 مرتبه این رو میگید. اغثنا یا قیاس المستغیثین، اغثنا یا قیاس المستغیثین رو هم 72 مرتبه میگه. این پشت نمازیتونه، پشت نمازتون، یعنی دبر صلات، پشت نماز، همون جایی که نماز رو خوندید یه تسبیح دست میگیرید. 101 مرتبه اعوذ بالله من شر ما خلق و 72 مرتبه اغثنا قیاس المستغیثین. بعد اینجا که دارید اغثنا رو میگید هر چیزی میتونید نیت بکنید، حالا نیت گشایش میخواد، هر چی میخواد دیگه اونجا میتونید نیت رو هم انجام بدید. خب میریم اون قسمتی که اصطلاحاً دیگه حالا شما میتونید یا در غروب آفتاب انجام بدید یا ساعت مثلا 10 شب اینا رو انجام بدید. این عمل مفصله. بخور رو انجام میدید، بخور مقداری میسوزانید. بخور رو که سوزوندید که همون عرض کردم کندر هست و اسپند، به مقدار زیاد نمیسوزونید، کم. بعد از اون این عمل رو انجام میدید. ابتداءً میرید سراغ چی؟ میرید سراغ قرآن و معوذتین رو. من قبل از اون بگم یک کاسه آب تهیه میکنید، یک کاسه آب، یه مقداری هم داخلش گلاب میریزید، حالا 9 قطره یا 7 قطره داخلش گلاب میریزید و این به اصطلاح میذارید جلوی خودتون. معوذتین رو قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس رو 72 مرتبه میخونید. معوذتین رو موقعی که دارید میخونید عزیزان یک بار میگید بسم الله الرحمن الرحیم، دیگه میرید تا انتهای 72 بار، دیگه نمیخواد پایان هر مثلا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یه بار بسم الله الرحمن الرحیم میگیم، مثل همون آیه پشت سر هم میخونید، مثل سوره یاسین که وقتی میگید یاسین بسم الله الرحمن الرحیم یاسین القرآن الحکیم تا آخرش میرید، این هم به همون صورت هست، دیگه نمیخواد بسم الله بگید. این رو به همون صورت داخل این آب میخوانید. بعد اینکه این رو خوندید 21 آیت الکرسی میخونید. بعد اینکه این رو خوندید میرید سراغ چی عزیزان؟ میرید سراغ آیه شماره 33 و 35 سوره الرحمن که یا معشر الجن والانس ان استطعتم. این آیه شماره 33 و 35 سوره الرحمن رو هم 21 مرتبه میخونید با یک بسم الله الرحمن الرحیم، دوباره در این آب میدمید. بعد اینکه این رو خواندید میرید سراغ چی عزیزان؟ من نمیدونم دیده بشه، سراغ سوره قاف. سوره قاف رو هم یک مرتبه میخوانید. اون سوره قاف رو که خوندید یک مرتبه، دقیقاً ابتدا و انتهای سوره قاف نیت میکنید برای حفظ، برای حصار، برای این که شما از شر سحر و ساحر در امان باشید. این رو هم میخونید، در این آب میدمید. عزیزان دوستان، من همیشه به شما گفتم که قبل از هر عملی، صبح عمل، صبح قبل شروع غسل کنید و اون غسل با نیت همراه باشه که فلان عمل رو میخوام انجام بدم، این کار رو میخوام انجام بدم قربتاً الله. و بعد از هر عمل، قبل از هر عمل 14 صلوات مخصوص، یعنی میخواید عمل رو شروع بکنید ابتدا 14 صلوات مخصوص، بعد انتهای عمل هم 14 صلوات مخصوص. اینها رو هم باید بخوانید. اسراف رو هم حتما عزیزان بخوانید، اسراف عمل رو حتما به جا بیارید. منتها مطلبی که اینجا هست من باید به شما بگم و مهم هست این هست، آب رو چه کار میکنید عزیزان؟ این آب رو که خوندید، این آب رو هر شب در 4 گوشه منزل یا اتاقها میپاشید، بر روی لباس ها، بر روی آینه ها، تمام اینها. اگر 3 روز بود، اگر 7 روز بود، ختمتون بپاشید. بعد یادتون نره شب اول و شب هفتم، یا شب اول یا شب سوم اگر 3 روزه بود، باید غسل بکنید. غسل میکنم برای حفظ حصار از شر ساحر، از شر ما خلق. متوجه شدید؟ اینو حتما نیت بکنید که از هر شری من این غسل رو میکنم در امان بمانم. بسیار بسیار قدرتمند عزیزان این
حفظ و حصاری که من براتون گفتم از 100 تا اون حصارهایی که دیگران میزانن برای شما قدرتمندتره. حصار فرعی بسیار قدرتمند، ضمن اینکه شما چاکراهاتون هم این اصطلاحاً برای اون حاله هاتون قدرتمندتر عمل میکنه. مسئله‌ای که و مطلبی که باید بدونید شما عزیزان این هست که من همیشه بهتون گفتم هیچ حصاری الان کردی تا ابدالآباد برای شما یک دست نیست. حصار هی کم رنگتر میشه، باید اعاده بکنید. انگشتر هم همچنین، چیزی که دارید خاتمی دارید باید هی شارژ بکنید. این هم به همین صورته. به درسته بسیار اثر قدرتمند داره، ولی حداقل هر 1 ماه 2 ماه یک بار این عمل لااقل 3 روزه رو انجام بدید و بسیار بسیار میتونید ازش بهره خوبی بگیرید انشالله به امید خدا. زمانی هم که 3 روز یا 7 روزتون تموم شد میتونید یک بسته خرما یا یک چیزی انشالله خیرات بکنید و به دیگران بدید. انشالله که این عمل رو انجام بدید. عمل بسیار بسیار قدرتمندی، عمل بسیار بسیار عظیمیه و امیدوارم که زندگی شما برای همیشه از شر این موجوداتی مثل ساحرین و اونایی که جادوگر هستند و اینا در امان بمونه و همواره در پناه حضرت حق باشید، از تاریکی ها به دور باشید، زندگیتون در روال باشه. ما رو هم دعا بکنید، کانال رو هم حمایت بکنید انشالله تا زمان دعا و آموزش دیگر. دادار و پایدار یار و یاور شما گرامی.